دوستان عزیز و گرامی السلام علیکم. خوش آمدید به تلویزیون توتی و برنامه توتی بس. من سمیر رسولی بازم در خدمتتان هستم، اما این بار برنامه توتی بس کاملا ویژه خاص است. در لابلای برنامه میبینید که چرا ویژه و خاص است و همچنان متفاوت است، به خاطر که دو عزیز دوست داشتنی مهمانان گرامی که از راه دور تشریف آوردن امشب در برنامه مهمان ما هستند. این دوستان عزیز کسایی هستند که در این اواخر نه بلکه از مدت‌های فراوان و زیاد تلاش‌های زیادی را در عرصه کارهای هنری، فرهنگی و اجتماعی در افغانستان و بیرون از افغانستان داشتند و یک دختر خانمی که او را ما بر شما بعداً معرفی میکنم همراه ما در این برنامه هستند که واقعا کار خارق‌العاده و متفاوت را بر ما انجام داده است. دوستان عزیز و گرامی، این مهمان ما کسی است که در آغاز مبرایشان میخواستم صحبت بکنم، بگیم که کدام عنوان شما را من یاد بکنم. آیا شما را من نویسنده بگویم، هنرمند و یا رسام بگویم، شما را یکی از فعالین بگویم و یا شما را یکی از تهیه کننده بگویم؟ مهمان ما دوستان عزیز خانم ناهید شاه عالمی است. سلام بر شما، خوش آمدین به برنامه و بسیار خوشحال هستیم که شما را اینجا داریم. تشکر. سلام بر شما و بر بینندگان توتی تی وی. بسیار خوش هستم که خودم اینجا هستم. تشکر. شما زنده باشین. در پالی شما یک دختر خانم جوان و گلروی نشسته و دوستان عزیز اینا را قسمی که گفتم یک کار بسیار خوب را انجام دادن که سرود ملی افغانستان به سبک آپرا انجام دادن. این دختر خانم جوان به نام نینا یعقوب هستند. سلام نینا جان. سلام. Thank you so much for being here and I'm so glad to have you on the show. Thank you. I'm really honored to be here. How do you feel right now? Tell me, because before the show you were feeling a little bit stressed about how things will go. I'm kind of stressed, but I feel grateful to be here and to have the opportunity to do this. So thank you again very much. Thank you so much. تشکر از شما. به دوستان عزیز بینندگان گرامی، اینا کسی هستند که مادرشان از بلاروس است و پدرشان افغان هستند و در جرمنی تولد شدن. فکر بکنین که در چی رقم یک وضعیت قرار دارن. فارسی را کم بیش میفهمن اما جرمنی و انگلیسی بلدیت دارن و جرمنی خب خیلی زبان مادریشان هر ساله. ما در لابلای برنامه کوشش میکنیم که با زبانهای مختلف صحبت بکنیم و مطمئن هستم که اگر جرمنی ما چیز نیافتم یا نفهمیدم نایی جان هستن که ترجمه بکنن. نایی جان بازم تشکر از شما از اینکه حضور یافتین و پیشتر در آغاز برنامه گفتم که واقعا شما بسیار زحمات زیاد را کشیدین، تلاش‌های فراوان را داشتین و برای ما بسیار مشکل بود که ما برای شما را به کدام عنوان یاد بکنم و ایره بگین شما که با اینقدر تایتلایی که شما دارین راستی خودتان چی خوش دارین به کدام عنوان یاد شین؟ تشکر. ما راست بگین نظر به سال است، نظر به امی پروژکتی که میکنم است راستیش مطرح است. یعنی رسامی چیزی بود که من اول شروع کردم امرایش تقریبا 33-34 سال میشه که من رسامی میکنم. حالا فعلا دمی 3-4 سال آخر امرای کووید همچنان رسامی چون که وقتش بسیار زیاد کم است تنها یعنی کمیشنایی که میایم میکنم یعنی ادامه میتونم منتها امیال فعلا در سر رسامی اونقدر پروژکت های مکلان نیست منتها یعنی میایه اوردر میایه به حساب و یک چیزی است که من فکر میکنم ما که پدرکلانم یک جای رسامی رو شروع کردیم این در وقت در افغانستان چون که پدرکلانم یکی از رسامای کلاسیک افغانستان بود همراه آقای برشنا و همگی و اونمو هنر من فکر میکنم که نمترکی از نمو یعنی خط اشتوکی میآید یک رقم او عشق بر من از اونجا آمده بود باز یک همه کار حتما خداوند یک تالنت خدایی بود در سرش کار کردیم باز درسش خواندم. بسیار عالی. در آغاز برنامه در مورد تهیه کنندگی شما صحبت میکنیم به خاطر که بیشتر ربط میگیره به کار نینا جان و بعد از او باز میریم در مورد مسائل دیگه که نام خدا شما فعالیت‌های خوب و بیشتر را داشتین. خب ایره بگین که بنایس پرودیوسر دختر خانمی که در پالی شما شیشتن شما چی را پرودیوس کردین چی را تهیه کردین کوتاه در موردش معلومات بدین باز جزئیاتش پس از خود نینا جان پرسان میکنیم. باعث موسیقی یک توتی کسی که فراموش نشم میفهمه که از روزی که تولد شده موسیقی در زندگی ما بوده ای که از نگاه عنعنات افغانی یا کلتور افغانی برای خانم‌ها قدر زیاد یعنی یک تابوی کلان است هنوزم این بر من بسیار راستی یک چیز رنجاور بود کل زندگی من اما همیشه یک کمتم پرودیوس یعنی درست کردنش بود و سرود ملی راست بگین سرود ملی
مفکوری نینا جان بود، چون که ما در درون موتر شیشته بودیم. پارسال متاسفانه راستی در درون موتر شیشته بودیم، میرفتیم به خاطر یک توتی یک باید دیگر درست میکردیم و نینا جان در کورسش بود و دو تا دخترک دیگه چیشه میخواندن. بیخی یک چیز نو میخواستم ما درست کنم که یعنی همین قدیمی رو بگیریم در سرش نو پرتیم، از خود یک چیز و صداهای مقبول از اینا را رنگایش دیش پرتیم. و یک دفعه من دیدم که نینا جان یک دفعه هم کرد چی استارید همین دعوتن افغانست. من گفتم این از کجا تو یاد داری؟ پشتو کلش از یاد داشت. اونمو دقیقا من تصمیم گرفتم که او مای گاد این چیزی است که ما اول میکشیم به خاطر از اینکه و در آپرا، چون که این حالا باز من شما میمونم که نینا جان ما از اشتوکیش یعنی پیش ما تولد شده میشناسمش و ای از اشتوکی درس آپرا را خوانده و از اشتوکی کته کلانترین نفرایی که یعنی کسایی که آپرا میخوانند در دنیا هم بیت خواندن. از او خاطر بر من بیخی یک رقم پرفکت مچ بود. So, Naina Jan, tell me what came to your mind to sing this national anthem exactly? Describe where were you at the time that you decided to, do such a song in opera? And especially the lyrics are in Pashto. I mean, how do you know all those lyrics? It's not that easy. So I love the anthem, like from the beginning I've heard it from Ayana Saeed the first time. Okay. And then I always heard it with my Padar John, and yeah, so I don't know, we drove to a event or something, and then she recognized that I know this anthem. And in the opera or in the classic music, you always have to get into like lyrics you don't understand. You just have to practice and maybe read what they mean, like these words, and then you get it. And also with the Pashto, I read the lyrics and I feel them, and I'm really proud to sing it out loudly with classic music into it, yes. داهی وقت بازی زندگی لکل مار پشنا حسمان پسینا کی ده حسیاوا لک از رابی جاویدان نمدی حق مدیر Oh, that's awesome. So for yourself, is Pashto that easy or Farsi? Probably Pashto might be easier because of being similarity to the Russian language, right? Yeah, maybe, yeah. But I don't see like the big difference. You don't see the big difference? No, unfortunately not. But I will get more into the languages and understand everything. But you do know the meaning of the Pashto? Yeah. I had to, because I have to feel the lyrics, and of course, yeah. And how long have you been singing in opera, and how this opera started? So it started because I got diagnosed with Crohn's disease when I was 8 years old, and I had to put my mind to something different than hospital and stuff, like the bad things I had to do. And then my mom got me a singing teacher, and I started classic music, and she was like kind of shocked because I was good at this age. And then I started, yes, and so that's why I sing now classical music. It's because of my mom, and yes. Oh, that's great. So besides singing this national anthem of Afghanistan, do you have other, audio tracks or music videos or any other songs that you have sung before? So I did like a lot of competitions in the years, and there is like a common rule: you can't do clips of it. You're not allowed to show like the things you do in competitions. But I always did like the private things and singing lessons where I just did my own clip from my singing lessons. Yes. And, unfortunately, not the professional video, yes. And the professional video is coming out very soon. خب thank you so much. نایجان شما این حالا بگین که در پالی قدر مصروفیت‌ها موسیقی را هم گفتین که یکی از کارا و شوقا و یا مسلک است که شما بیشتر علاقمندش هستین.
اما این چی باعث شد که برای افغانستان مشخص و هم سرود ملی شما بخواین بخوانین توسط نینا جان و تیمتان و یا کسای دیگه که اشتراک کردن؟ بدید ما این میال وقتش است که ما هر کاری که میکنیم برای افغانستان بله. کار باشه که همگی هم بسته بسازن و تنها در افغانستان نیست، در دور در دنیا بسیار زیاد نارامی است، چرا که افغانستان یک توتی هویت ما همیشه بوده. سر از اینکه ما مثلا 35 سال میشه که از افغانستان برآمدیم، در این 10 سال آخر تقریبا 12 سال آخر ما بسیار میرفتم و میآمدم در افغانستان و بسیار یعنی کار بسیار خرد و ریز است. دیگه کسا بسیار زیاد کلان کارا میکردن تا جایی که یعنی که دسترسی داشتم. بله. اینمی رول پرودوسر در دست ما میشه بوده، چی در کتاب‌های ما یا چیزی که وقتی که یک مفکوره میآید چی رقمی و ما بسازیم، یعنی بیانش بسازیم که برای که خوب مردم ببیننش و یک نفع داشته باشه برای جامعه ما. جوانای ما بسیار زیاد که جوانا زیاد کار میکنم. جوانای ما بسیار زیاد علاقه دارن به افغانستان، به هویت افغانی خود بسیار زیاد چی دارن، یعنی یک غیرت بسیار خاص دارن برای سرزی که هیچ وقت افغانستان نرفتن. اینا اولادای خود ما افغانستان هیچ وقت نرفتن، دخترای ما و ایره وقتی که آدم که ببینه که قدر عشق و محبت است، اگر ما در درون قالب موسیقیشه خصوصا اگر در درون قالب نگاه کنیم و اینا رو اجازه ندیم که در رنگ مقبولی صدای خود دو بیارن یا اختراع خود بیارن، فلهذا ما از اینا دلشون تنگ میشه، دور میشن. و ما یک چیزی بود که همیشه در سر سالهای سال فکر میکردم که چی رقمی اینو درست کنیم. و وقتی که ما خود دخترها رو دیدم، هر کل کسی که در سر از امینی باید کار کردن، یعنی کلشون از 20 سال پایان هستن. کلشون موسیقیش یک نوجوان بسیار خنده که دمانشان هستن، نام آرش جان امیری. ما برشان یعنی پرودوسر ری ارنجمنتش خودم کردیم، منتها ور زدنش خودشان کردن. رنگای مختلفی که در کورس هستن، دو تا دخترکای جوان 17 ساله و 20 ساله هستن و به حساب کزنای نجان هستن و ایده ما تمامش دیده بودم کل وقتا. ولی هست بسیار مهم است که ما باعث کسایی که دو دانه دروازه رو میتونیم واز بکنیم از نگاه پروفشنالی دی دنیا، مجبور به کلاف هستیم که دروازه رو برای از اینا واز بکنیم، مگم به عین زمان سرشان اعتبار بکنیم که بگیم میتونین و شاید که چیزی نباشه که ما رو خوش ما بیاید. اما آیا ما این چیزی میکنیم که پدر و مادر ما خوششان میامد؟ یا یک نوع یعنی پیشرفت است. اینی دلیل خاصش بود که سرود ملی یک چیزی است که از همه افغان است، چی هزاره باشیم، چی تاجیک باشیم، چی پشتون باشیم، افغان است. و برای زنا یک دانه جای داده میشه به او، چون که یعنی اینام برایشان بسیار زیاد جای داده نمیشه. اگر نفر میگن که خوش ما افغان نیستین، شما افغان هستین، امی هویت افغانی از اینا را ما بسیار خراب میکنیم که اگر برای اینا جای ندیم. امی جایی که یعنی یک هویت افغانی است و موسیقی بهترین چیزش بود، به خاطر music unites. Yes. So Naina, tell me, do you consider yourself more Afghan or Belarus? I feel myself like an Afghan proud girl or woman, and why is that? Because I'm really connected to my family, and I have a wonderful big Afghan. Don't tell me your dad forced you to become more Afghan. Is that the case? No, because Afghans not at all. I'm really proud. Everyone knows, of my friends, that I'm really proud to be Afghan, and it's because of my family. I always was connected with the Afghan culture. And also music, because of my dad. He always sings Afghan songs if he cooks palau or sabzi. So it means that your dad is a good chef also. Yeah, also. Nice. Yeah. And, so do you listen to Belarus music as well or no? Or that's something that you are very distant like we don't have this kind of Belarus music, but Russian music sometimes, but I'm into... Then how is this in your family, with your mom especially? Does she react very differently towards this situation, that she sees that her daughter is going more towards the Afghan culture? No, she's really proud of it. She also has lived always with for 20 years with the Afghan culture, and she loves also the Afghan culture. And I see also the similarity, how do you say similarity yes. With Russian and Afghan culture. Because they also have like the family is important, and meeting and food, and there's a lot of similarities, yes.
But my mom's proud that I'm standing here and just show that I'm really proud. And at the end of the day, you're doing something great for humanity. Yeah. You know, that all matters. Exactly. Because of her. Absolutely. So نایجان شما یاد کردین از افغانستان که فعالیت‌هایی دارین. میشه که کوتاه در مورد از یاد بکنین که چی گونه فعالیت‌هایی را در افغانستان تا حالا داشتین، چی برنامه‌ای بوده، آموزشی، فرهنگی، کدام کارهایی را شما انجام دادین؟ افغانستان پیش از اینکه ما برم اولین دفعه که پس دوباره رفتم بعد از اینکه ما برآمدیم، یعنی من سالهای پیش در 2011 بود و او به حساب تحقیق کار بر ما بود که من میدم که خب سعی کنیم که چی گپ است نایجان اونجا قبول میکنن مردم نمیکنن. بعد از این پروژه و پروژکت ها خو نرفتین در افغانستان؟ بسیار رواج بود که از بیرون میآمدن، من هیچ وقت فراشوتی باز میفتن یک پروژه داریم. من یک گپ رو شنیده بودم اونجا من خنده میگرفت. ما راست بگین که میرفتم مثلا سپورت ماینای افغانستان، خصوصا خانمام، تیمای ملی سپورت افغانستان به خاطر ما خودم سپورت کردیم در زندگیم، یعنی بایس پروفشنال ورزشکار بودیم، ورزشکاری که یعنی بر کانادا ما والیبال بازی میکردم و من بسیار یک عشق خاص بود و من میدیدم که اونجا یعنی واقعا یک دونه جای نداشتن که تبدیل بکنن. بعد از اینجا می آمدم پس شکر که اینجا یک کم کار آدم داشت به دست بدن، یک چند دروازه واز شده برادم زحمت کشیده و از خود قدر زیادم نبود، اما اینو تو پروژکت ها رو من میگرفتم از خودم بود. اما در این وقت ما چیام میکردم که خارجی ها وقتی که رفتم کانتکت دادم پیدا میشه کابل این قگاک است کلیگی دم شیاد ترس دکته کلیگی دم عین جای بودن و زیاد برای خانمام، یعنی امی چی میگن امپاورمنت خانم‌ها بر من بسیار زیاد همیشه مهم بوده، چون من برادر ندارم. توانمندسازی خانم‌ها بله. وی بسیار مهم بر من بود به خاطر که چون که باعث یک دونه پدرم بسیار وقت فوت کرده بود، ما بسیار خرد بودیم و می جنجالی که در سر یک دونه فامیلی که تنها دختر داره ما بسیار از شوکیده میشناختم و بسیار زیاد دردناک بود بر من و من وقتی که کلان شدم در اونجا اینمی کاتونزمو ما کلان شدم که اوه یک روز ما متوجه خودم باعث شد. والله نام خدا شما صاحب دو دختر هستین بله. ما exactly. ولی حاضر یعنی پروژکت های خورترکی که خودم پیش می بردم بسیار خورترک بود، مگم باز در این وقت ادوایزینگ گم میکردم در پشت پرده که زمینی کسایی که کار میکردن و امروز من بسیار زیاد خوش هستم که یک پروژکت در افغانستان دیگه چیز ما ندارم، مگم یک پروژه دارم در افغانستان که در پشت پرده است و اسکالرشیپس است در خود افغانستان برای 16 دانه ولایت است و این ما تقریبا در 2015 16 سرش کار میکردم که میگفتم که یک روز شود، چون که ما بسیار یعنی همین چیزایی است که نداریم در افغانستان. از اون خاطر یک کم کار مثل که در انگلیسی آدم میگه a bitter sweet situation ما دارم، یعنی که کارای ما در اونجا یعنی پیش میره در پشت پرده چون که از خاطر تنها بر زناست، مگم در این وقت یعنی میفهمیم که چی حال است در افغانستان. کاملا من رو میخواستم پرسان بکنم که هنوزم فعال هستیم شما پروژه کمیته هم هست مثلا که ایو ما که آلمان در آلمان زندگی میکنم، یعنی نتورک ما بسیار قوی است آلمان. باز چطور است در این وضعیت فعلی که شرایط افغانستان تغییر کرده، حاکمایش تغییر کرده، وضعیت دگرگون است؟ حالا بدون از اینکه ما بسیار گرانگش بسازیم، یعنی بس سیاست گپ بزنیم هیچ کس باید سر سیاست گپ نزنه، چون که جواب از کس نداره راستیش. هر کسی جوابش اصلی نیست چون که نمیفهمه کسی. اما قمیشه که ما مثلا کتی ایو در کمیته هستیم در آلمان بسیار زیاد یک مجادله کلان است به خاطر نمیشنون کسی گپ آدمه، اما اگر ما نکنیم کی کنه؟ و من همیشه میگم که مثل که گفتیم پیشترم در کتابایم هست، در دیگه چیزا هست که هر قصه که از درون افغانستان میشه یا هر کاری که در درون افغانستان میشه این دفعه باید این پروسه در دست خود افغانا باشه که قصه از دان خود افغانا به ما بسیار کافی داریم از لحاظ یعنی اکسپرت که بگین خانمای اکسپرت بسیار زیاد هستند در درون افغانستان، در درون افغانستان هم هستند، در بیرون افغانستان هم هستند و این بسیار مهم است. یعنی کوشش خودم میکنیم کتی کمیته کتی کلانا کار میکنم در پشت پرده، اما خیر باشه ما همیشه یک گلاس پر میبینم، ما خالی نمیبینمش. ما همیشه امید میداشته باشم و همیشه اینمی یک چیزی که در خونم است، اگر بخوایم که دور شوم ازش نمیتونم. فلحاظا خیر باشه. ما میبینم که شما مثبت اندیش هستین و مو اساس ما در کارایتان موفق هستین، مطمئن هستم. So Naina Jan, tell me as an opera singer, what is good thing for an opera singer? Is it the range of the voice? Is it the texture of the voice? What is considered the first thing, you know?
Discipline, I think. And I learned this from the Russian part. Okay. I don't know. And also German, of course, German. And What do you mean exactly by discipline? I mean, discipline of showing on time, doing exercise. Exercise and like study the music, solfeggio, that means like the notes and everything about, theories and but also to have a soul. If you sing, you have to show your emotions, you have to have something. I love classical music. I get really attached to it if I hear something like Chopin, and also of course really good opera. It's a lot of also childhood and emotions. The emotions, okay, Yeah. that's good. Since you're Afghan, so who's your most favorite Afghan artist? I like Ariana Saeed. I think Okay. she's like a shining star and has like a lot of energy and fire. Beside her, who else do you consider your favorite? We were at the wedding and there was like what was his name again? Haidarjan Salim. Yeah, he's also really nice. Yeah. What do you I love like him. about him? Is it the voice? Is it the way he sings? I think he's really like he comes to the stage and he's kind of simple and really also down to earth, and I like that. And of course the music I like. Also there was like a really nice guy who played tabla really good, and I love like tabla. Also like just the instrumental stuff, and he was also really amazing. I met him like in live and I liked it a lot. Oh, that's great. So besides, Afghan music, what do you like about Afghan culture, Afghanistan itself? What is so bold about Afghan culture for you? I think like all Afghans are like big fighters, and like in the time that we have now, I'm really impressed how women or like all Afghans I know, they're such a fighter, and also they never lose their humanity, and also the hospitality. Everyone knows Afghans are really hospitable. I love this so much, and and I think a lot of people are so happy to meet like the Afghan culture and meet like what is it, and yes, it's like really nice that our communities have like big positive. Tashakkur, zanda bashe. And I'm sure you know some words of Farsi and Pashto, that what exactly it means, bakhair or tashakkur. Yeah, I know. Yeah, of course. My dad was kind of lazy to teach me everything. But in what language do you guys communicate in the family, in the house? In German. In German. Okay. And sometimes he tells like put some words into it, but not that much. Hopefully I will get more into it. I want to learn Farsi so bad. Hopefully Bakhai. Bakhair. Once you get into the community with the Afghans, you will learn the language exactly. دوستان عزیز گرامی، دو مهمان بسیار عزیز ما که از آلمان و یا جرمنی تشریف آوردن هنوزم در برنامه با ما هستن. یک وقفه کوتاه میگیریم، پس دوباره برمیگردیم صحبت ها و قصه های ما با اینا ادامه داریم. توتی دوستان عزیز، بازم خوش آمدید. برنامه توتی بس ادامه دارد و مهمانان گرامی ما هنوز هم در استودیو با ما هستند. خانم ناهید شاه عالمی، نویسنده، تهیه کننده، رسام و یک تن از فعالین جامعه مدنی و همچنان آوازخوان اپرا نینا جان در استودیو با ما هستند. میشه در مورد نویسندگی خود شما یادآور شوین که کدام کتابا را تا حال شما نوشته کردین و در مورد چیا هستی کتابا؟ کتاب‌ها همگیش تا حال را درباره خانم‌ها بوده، خانم‌های جهان. اولین کتابی را که من سرش نوشته کردم درباره خانم‌های قدرتمند آلمان بود و او که همیشه یک مثل که میگیم مالتی لیرد
پروژکت بود که هم رسامی داشت، یعنی من هر کدامشون چهرهشون رسامی میکردم و بسیار کلان، یعنی پورترتا. بعد از او باز اینترویوهاشون میکردم، باز کتاب نوشته میکردم. بعد از او مکت افغانستان سر خانمای افغان ما 2 کتاب نوشته کردیم و یک کتابی که از من است که ماه پیشتر برآمد، تنها یک چپترش از ماست، یعنی یک فصلش از ماست که او رو سر انیسه جان شهید که برش بسیار احترام زیاد دارم که یک ژورنالیست بسیار تاپ افغان ما هستن، سر از اونا بود. کتاب آخر بر من بسیار زیاد کتاب بسیار شخصی، یعنی it was very personal، چون که بعد از اینکه امی 15 آگوست من متوجه شدم که دور دنیا درباره افغانا گپ زده شده میره، باز در سر خانمای افغان گپ زده شده میره، بدون از اینکه از خود خانم‌ها بخوایم که بیاین و جای بگیرن خودشان گپ بزنن، چون که یعنی ما این میشه شیشتیم برای کل ما چند اقلا یک 7-8 لسان است، تنها بین 3 نفر ما. و ما درون از این خانم‌ها که در این کتاب 13 دانه خانم هستن، چون که راستن بعد از اینکه یعنی افغانستان که چپه شد طالب آمدن، من راستن اون وقت شروعش کردم و ما در 6 هفته 6 تیم شاوروز، واقعا شاوروز در 6 هفته یک دانه کتاب مکمل چاپ کردیم و مؤسسه چاپش کرد. این کتاب با اساس است که شما مصاحبه‌ای داشتین با خانم‌ها یا با کدام شکل؟ من مصاحبه می‌کردم امرشون، یا ازشون خواهش کردم که خودشان یک دانه تکست نوشته کنن درباره این چیزی که شده و چیزی که شد. یعنی که اون مدقق، یعنی ما کتاب در 20 اکتبر 21 نقطه آخرش ما ماندم که باز رفته چاپ، یعنی این قدر نزدیک از بود. اولین کتاب بود در دنیا برآمد که درباره خانم‌های اکسپرت افغانستان بود و از هر توته آرینا جان مستنده درونش، مثل مریم جان صافی، منیجر جان موافق، بسیار زیاد، یعنی از هر توته ما گرفتیم یک دانه خانمه که بهترین بود و بهترین است و همیشه فعال هستن و این بسیار بر من مهم بخاطر بود. اگین همیشه میگم که امی یک نراتیوی که یا یک قصه که از طرف افغانستان شده میره، همیشه یک کس دیگه درباره افغانستان کرده و این بسیار یک چیز خطرناک است، چون که یعنی که شما تاپی مظلوم میذارید در سر افغانستان و این بسیار خطرناک است، چون که ما مظلوم نیستیم، نبودیم. ای که مثلا جنجالا بوده، جنگ بوده، 50 سال چیزی کم جنگ بوده، او دیگه چیز است. اما این باز در کاتگوری مندازه که یعنی که همیشه یعنی اما غربت برشان بیاین کمک بکنیم. اگر بر ما جای داده شود خود ما میتونیم اون رو بکنیم و این بر ما این کتاب مهم بود. خب اینال یک این خانم‌ها در درون رشته خود بهترین هستن، اما نفرایی که در دور رشته چون هستن که عموما تقریبا 5000 نفر می باشه یا 10000 نفر می باشه، اونا بسیار میشناسنشون و بسیار جای کلانم دارن که در ملل متحد است، اونجاست، اما مردم عام اونا رو نمیشناسن و کارشان هم نمیفهمن. و من در آلمان همیشه گفتم مثلا پیشتر که بسیار مجادله ما سر زمین بوده که جایی که بر افغان است، افغان نمیگیره، یک خارجی میگیره درباره افغان گپ میزنه، سر از اینکه معلومات از پیش شما میگیرن. کاملا گپتان دقیق است. شاید متوجه شده باشین که در این اواخر یا بیشتر از وقت در فیلم‌های هالیوود هم همین مشکل است که اون پیشا و کاراکترایی هست که نقشای افغان بازی میکنه و او بس درستی نمیتونه که بازی بکنه، یا لهجه داره یا باز کلچر و کلتور یا از خود افغانستان آگاهی نداره، که بسیار یک پوینت خوب را شما متوجه شدین و خواستین هم که در مورد مصاحبه‌ای داشته باشین. کتاب نوشته که معمولا کتابایی که نوشته میکنین شما با کدام زبان میباشه؟ کتابای من زیادش به آلمانی است، اما این کتاب آخر یعنی یکی بیشتر از آخر در تاریخ 15 آگوست امسال انگلیسیش برآمد و بسیار یک جای افتخار است بر ما و بر تمام خانمایی که در نزیه هستن که 5 روز بعد ما نمبر 10 بست سلر در کانادا شدیم و از او خاطر یعنی نویسندگی یک هنر است که بدید ما از تمام کسایی که اینمی برنامه را سهل میکنن و اگر شوق نویسندگی رو دارین ازتون خواهش میکنم که خودتون نوشته بکنین، خصوصا خانم‌ها. افغانای ما باید شروع کنن. ما داریم آتش جان ابویی است، نادیه جان هاشمی است، خالد جان حسینی هستن و بسیار زیاد یعنی نویسنده خوب داریم، اما دیگر ما باید تشویق بکنیم که اونا از خود کتاب نوشته کنن که اینمی جای قصه ما خود ما با زبان ما گفته شود. یعنی اگر شما بر من یک چیز بگین خانه جنگ و دعوای من میبرم، مگه اقلا میفهمین درباره چی گپ میذارین. کاملا دقیق میگن. اما سوال اینجا برمیگرده که امی کسایی که کتاب شما را میخوانن کیا هستن؟
خارجی هستن، افغانا هستن و چی فیصدی کتاب شما را میخوانند؟ به خاطر که فرهنگ کتابخوانی بدبختانه در افغانستان به او اندازه نیست. بیرون از افغانستان واقعا فرق میکنه و کتابتون تنها در قالب کتاب باز میمانه و یا ای که با یک آدیو بوک و یا کتاب صوتی هم تبدیل میشه و چگونه کتابای شما را مردم میتونه به دسترس خود قرار بدن؟ کتابا زیادش راستی کسایی که میخوانن زیادشون خارجی هستن و مفهوم از این کتاب بر خارجی است راست بگین، چون که مثل که گفتم افغان ما کل ما میشناسیمشون یا که دیگه خودم میشناسم. بله یکی دیگه خود صحیح میشناسیم، اما برای خارجی ها که وقتی که مثلا یک انکوایری میشه یا یک گفتگو میشه، یک پلتفرم است، یک کانفرانس است، اینی خانم رو باید بخواین. نه از اون خاطر یعنی آدیوشم است، کتاب آخر در آدیو است، در آمازون کل کتاب است که چون که در انگلیسی ما کت پینگوین وازش کردیم و در آلمانی پابلشر ما یا تهیه کننده کتاب آلمانی هستن. از اون خاطر یعنی در آمازون کل کتابای ما هستن و آخریش در آدیو است و بسیار بر من یک جای افتخار است که اینجا بگویم بر کسایی که میشناسن از نگاه نویسندگی و در نتفلیکس هم هست The Handmaid's Tale که بسیار کلان سریال که امی نامینیشن کل برده، بسیار زیاد جایزه کلان برده. مارگریت اتوود فورورد کتاب من نوشته کرده و مارگریت اتوود بر من یک نفر است که در افغانستان رفته بود. تنها چند هفته پیش از اینکه روسا در آمدن در افغانستان و این قصه را هیچ کس و یک کلانترین بستسلر دنیاست و این خانم این قصه را برای هیچ کس نگفته بوده، به خاطر چون که ما همیشه فالو کردیم و اینمی توتر بر من در نزدیک کتاب برای اولین دفعه نوشته کرده و بسیار یک چیز احساساتی بود و مجادله میکنه کتم یک جای برای هر جایی که جای پیدا کنه که افغانستان داخل شود اونجا، دیالوگ افغانستان داخل شود، چون که بسیار کم جای است برای افغانستان در میدیا متاسفانه. زنده باشین، با امید کامیابی بیشتر شما و بخصوص روز شوا که بتانیم از شما بیشتر کتابایی را داشته باشیم و در دسترس همه قرار بگیره و زبانهای مختلف. All right, tell us more about opera. Usually, how do you prepare yourself, and can you do a quick singing for us? So, how do you start? You start with a simple It means and then you do this like up to an octave. Okay. And then you start with, like, for example, with a staccato. And go on, and then you can start to practice an aria or an opera if you're that high level. And yeah, this is how you start, and then you development and have to practice a lot. And yes. So I heard that you take your time, and it takes you like few hours. Yeah, it takes a long time to get prepared and make your throat ready for singing. Usually, when you have an event going on at night, then how do you that day practice? So you have to practice before. You have to think like 2 weeks or minimum. You have to start practice like the song or what you're singing. And then on this day, you should drink a lot of chai. It's really good. So the no chai, milk, no nuts. It's really bad to your throat. And then you... Is it really chai, or you're telling because you're Afghan? No, chai. Or there's some... Or warm water, right? Warm water, yeah, Okay. it's good. Even if you're sick, if you drink like chai, it's better, you know. And it's also with singing. Or there's some crazy, like And do you put lemon on it, or no, just plain chai? Plain. I love green tea without anything, without sugar, or yeah. Can you do a quick singing of the national anthem for us, please? Should we do any part, whatever part that your throat is ready to sing. Okay, yeah. Beautiful, mashallah, that's great. Thank you. Usually when you're practicing at home,
does your neighbor get bothered with your voice, I or don't how is care. it going on? But my parents But get have you bothered. got complaint from your neighbors? No, we have like a house without Without neighborhoods. surroundings, Yeah. okay. So, and when I don't care, I just You start. I don't care. What is your dad and mom reaction when you practice at home, especially this loud? Oh, and all my that? mom gets annoyed. Gets annoyed? Yeah, but my dad he's okay with it. Who's more supportive in this situation, your dad? No, they both like. It's between us. I'm not gonna tell them. Just No, tell me they this. both. Like they really, I have really great parents. I'm so grateful to have them. And my mom is like, she's the do this, the structure, who gives the structure in the family. My dad is like, he gives the hand to do, like, singing lessons are expensive, and I did it for 11 years now. And he gave me like the, how do you say it, den Halt. Yes, the support. The support, and yeah. Because of them, I can do this. Like, had the opportunity to sing, and yes. Wonderful. I wish you the best with everything. Right, Naijan, we talked about کتاب‌های شما بنایس نویسنده، بنایس تهیه کننده و حال با مورد ازی که شما رسام خوب هم هستین و نامخدا چندین سال شما رسامی کردین. این قدر تالنت و استعداد و این توانمندی از کجا میشه؟ این در خانواده در جینز است یا متو نامخدا یگانه نفره که شما هستین که تو شاین کردین؟ نه، با فکر نکنم که تالنت تالنت خداوند برادم همیشه یک چیز که میته باز سرش کار میشه. مثل که نینا جان گفت دیسیپلین مهمترین چیز است زندگی. ما بسیار خوش هستم که نینا که کار میکنم ما هیچ مجبور نیستیم بگویم بسیار چیزا را با دیسیپلین است. خو یک پیچکاریگه که آلمانی در درون رگایشان هست. با تایم بودن با دیسیپلین کمک میکنه که جامعه هم بسیار زیاد با دیسیپلین است. یعنی که اگر شما برام بگوین که در اینجا 4 بجه بیاین، ما 10 دقیقه به 4 که بانه اینجا هستم و نیم ساعت که به 4 بانه، اگر یک 5 دقیقه ناوقت شه اون وقت براتون زنگ میزنم میگم موشید باشه من ناوقت شاید برسم. خود حال اینی چیزایی است که آدم سرش کار میکنه. در فامیل مثل که گفتم پدر کلانم یک دانه بسیار کلان رسام بود. موسیقی هیچ کس در فامیل و موسیقی نمیکنه، نمیزنن. متاسفانه اگر میزنم فکر نکنم که من اینجا میبودم امروز هیچ چیز دیگه میکردم. اینقدر موسیقی عشقم است. موسیقی را که میگین شما باز خودتان هم آواز میخوانین، مینوازین، شنونده خوب هستین چی؟ یگان پسر ما خبر دارم مگه مال تیر خودم میارم به او خاطر یا رشوت بتین یا دگیرتان بیتم که چی گپ است؟ نه ما بین خود یگان دفعه میخوانیم، مگه بسیار یک گروپه که 5-6 نفر هستیم و کس رو نمیمونیم در ویدیوش خطا لیک نشده. نه ویدیوش لیک نشده. نمیشم انشالله. نمیشه انشالله. اما او کدام چیزی نیست که بگوین که کدام روزی که آدم تصمیم بگیره که باید بخونه، به نظر من بسیار یک چیز مقبول است که باید بکنه. و ما مثل که گفتم در جامعه خودمون یعنی بسیار چیزای هنری و قدر زیاد قدر نداره در اصل. یعنی راست بگم براتون، یعنی هنر چی رسامی باشه ما در چشم خود دیدیم، نه رسامی خصوصا در خانه ما. از اون خاطر من فکر میکنم که یک توته چی میگن ریبل شاید که دلیل ازی بوده باشه که من قدر چیزایی که ما کردیم بکنم. از نگاه سپورتمنی کل فامیل در سپورت بودن. مامای ما در تیم فوتبال ملی بودن در یک وقت. یکی از فامیل چمپیون پینگ پونگ بود. همیشه در فامیل چی بود؟ یعنی سپورت بود. ورزش بود. و بسیار بسیار بلند. از خاطر یعنی بر من بسیار یک چیز نرمال بود که در اونجا برم. ناله یگانه چیزی که بود که وقتی که شما مثلا شما قصه 35 سال پیش این قدر است که ما از افغانستان برآمدیم در یک مملکت نو واسه که باعث اشتکانی آدم میگن که او یک چیز نو کلی چیز جز است، اما باز فامیل یک دفعه قدگیر میشه در اینجا به خاطر که نمیفهمن نمیشناسن و این قدگیریا بعد از او یگانه چیزی که بر مامان که میگفتیم که خو دیگه چیزی خود اجازه ندارم نه خیمه خو این رسامی اجازه دارم میره اجازه دارم کلش میکنن و بسیار شوق این تو شروع شد اصلا از مجبوریت به شوق تبدیل شد و پیشه و مسلک مسلک و عشق واقعا من هیچ چیز نمیکنم که اگر خوشم نمیکنم و یک بسیار یک جای بسیار چی میگن خدایا شکرانگی من خدا شکرانگی خداوند میکنم هر روز که چیزی که من میکنم هر روز واقعا عشقم است. و اگر شما راستی پشت سر عشقتان و بر جواناست که میشنوانید خدا کنه که
اگه عشقتان رو پیدا کنین شما دیگه یک روز کار نمیکنین در زندگیتون و من کار نمیکنم. عشق یعنی معشوقی جنس مخالف هم میگین یا کدام عشق کارم؟ خب شما گفتین اگه عشقتان پیدا کنین عشق من کارم است. خب بسیار خوب. شما جوانا خب ما مالق از جوانا تیر شده مگم گپ چیز که تو شما تشریح کردین راست میگم من متوجه نشدم که ما کدام معشوقه را پیدا کنم. چی معنا داره؟ شوخی میکنم مگم بسیاری صحبت‌های شما، حرف‌های شما و می سابقه کاری شما و دستاوردهای شما بسیار یک الگوی خوب است بر خانم‌های افغان، بر جوانای افغان و بیرون از او بر کسایی که بیننده برنامه ما هستند. از شما واقعا می‌آموزند و می‌دانند که یک خانم یک زن میتونه به این اندازه فعال باشه و دستاوردار داشته باشه. یک خوبی دیگر هم بر شما دوستا و بیننده‌های عزیز بگم که اینا یک تانه دو تانه 6 زبان یاد دارن و بلدیت دارن دیگه از این بالا با استعداد نمیشه. و مقدر تعریفام که میکنم شما وعده کرده بودین مرا که باز در مقابلش کدام چک سفید میتین یا کدام پول میتین او رو هم در نظر بگیرین. در چند بین میمان من 1000 دفعه زنده باشین. ما خو رواج داریم نه که اگر یکی دیگر تعریف بکنیم باز می خدا نی رشوت گرفته چرا تعریف میکنه. این یگان چیزای قصه‌ای که در کامنت ها ما میخوانم. اما ما خوشحال به این هستیم که هر کس واقعا اگر توانمند است، استعداد داره، زحمت کشیده، یک کار انجام داده، اونا باید کارشان تقدیر شود و بخصوص در زمان تقدیر شود که حیات از زنده است و پیش روش باید تقدیر شود. که ما افتخار شده داریم و شما را در این برنامه به مو خاطر داریم. و رسامی رو هم گفتین، ورزش هم گفتین، کتاب هم گفتین، کارهای که در بخشای فعالیت‌های شما در افغانستان بود از او هم یادآور شدین. What is next for our Nina Jan? What's next? Yes, in your singing career, in your life, what do you want to achieve? In my life, it's a good question because you don't want to get married soon, right? Because that's a very we common. Don't know. Okay. I'm glad to hear that. To be healthy, inshallah, and just development, like in singing. And to study, I finished just school, so I did like a little break for half a year, and just to development my passion in music and also different kind of things that I'm interested. Yeah, just development. I'm young. I'm just 19 years old, so it's now the break. What should I do? What should I work or study? And just do the things rightly and give all my energy to it, and with discipline and soul. Yes. You know that this opera singing or genre in Afghanistan especially, it's very new. There's nobody else, or there might be people who have done it, Afghans in the past, but still it's very new, it's not common. If you don't see a lot of support from the community, from your own Afghans, would you be discouraged, or what do you have in mind? Because you might be facing people that they might not appreciate what you're doing and they might comment you in a different way. What would be the reaction of Nina? All I can do is give myself to the Afghan culture, and I'm me. I want to connect it with the Afghan music that I love, and hopefully they don't hate what I am. And that's me. So I'm good with me. I'm happy that I am who I am, and yes, so. We actually spoke about Sure, please. Yes. Nina Jan, it is extremely important for us to acknowledge that we adore what Aghay Barbrak Wasa has composed. Right. It is our honor to be able to to be able to. It's my honor to rearrange it in a way that would fit these voices, and at the same time all of these wonderful, like you mentioned Dariana Jan Saeed, there's so many ustad sahib hastan, yani generation now که هستن، اما ما باز داریم دیگه نفرم که آقای ارمان هستن، دخترشون هم یک دونه آپرا سینگر هستن که ماشال جان واقعا بسیار یک تالنت خاص هستن و این چیزایی است که ما باید که I'm sorry, these are the things that these young people want to bring out, and they want to be a part of it, and it's like a thank you, an homage to all of these wonderful singers and all of this wonderful musicology of the culture that has been there. And I think that creating the space for the youth to in a way preserve this musicology of Afghanistan, especially now that it's banned during the Taliban regime, but it's also to create an evolution
a completely new genre to bring it to the mass of the world. Just like we hear Arabic, we hear Iranian Farsi, Indian music in the rap and world, in this world. Why not the Afghan music in a standard that it should be, because it is full of jewels. Yeah. And that is exactly what we were talking about. And she asked me, she said, oh my God, I'm scared. And I'm so glad that she asked this question. And I said, you can only be you. Yeah. Be truthful to you. You're not doing anything wrong. And it is your solemn right. Exactly. And as your solemn fight right. for whatever you believe. Yeah. Exactly. And the other girls too. And they were really, it took them a long time to get out of their shell. And for me, myself, as an Afghan woman, because that's also another taboo that we have to work on, So it is lovely to see that, and I hope از خدا میخوایم که افغانای ما ایره بپذیرن که دیگه نفرا، دیگه جوانای ما رو ما کمک بکنیم که بیاین در رسانه که تزمی آدمایی که کلان هستن در درون موسیقی افغانستان دروازه رو برشون باز کردن که تشون دویت بکنن، نت بکنن. اینمی رقم است که آدم یعنی محافظه میکنه کلتور موسیقی افغانی را. یعنی همراه ما روزی که من از دنیا برم، اینمی مفکوری که من داشتم امر ما میرفت. کاملا. And you're so blessed that you have such a strong I know, woman next I'm to so you. grateful And to I'm have sure her. everything will turn out great. بخیر. Yes. Thank you. ممنون و تشکر از حضور شما در برنامه. در کارهای بعدیتان در آینده موفقیت‌های بیشتر می‌خوایم. واقعا جای افتخار است که شما را در برنامه داشتیم. Thank you so much. I wish you the best with this new journey. And I'm sure you will shine like a star. Thank you so much. Thank you so much for giving us the space. Yes. And for Tuti TV to have created this hub for culture and art. It is a joy to have been here. Thank you so much. زنده باشین. ممنونتان. سفر خوش، وقت خوش در واشنگتن دی سی و انشالله صحبت‌ها و قصارا در آینده می داشته باشیم. بیننده‌های عزیز، دوستان گرامی، این بود برنامه هفته توتی باز با دو مهمان بسیار عزیز و گرامی، کسایی که واقعا زحمات فراوان را کشیدن و بخصوص یک دختر خانم جوانی که نو میخواد که در جامعه افغانی در بخش آپرا آهنگ بخوانه، سرود بنوازه و ما باید که همچو استعدادها و تالنت‌ها را باید تشویق بکنیم. کار نو است، متفاوت است، بر همه ما و شما شاید جالب تمام شود، اما بدون از او باید که ما توانمندیشان، زحماتشان، استعدادشان را تشویق بکنیم تا باشد امثال از اینا کسای دیگه که علاقه دارن که در این ژانر یا در این بخش بیان بخوانن، اونا هم تشویق شوند و استعداد خود دریابند. و در پالی از او خانم که واقعا شما صحبت‌هایشان شنیدین، در قدر سالهای زیاد دستاورده و کارهای خوب را انجام داده بوده که اینا را با حضورشان در برنامه خواستیم که از کارهایشان سپاس بکنیم و تشکر بکنیم و در کارهای آیندهشان برشان کامیابی بیشتر بخوایم. عزیزان، این بود برنامه هفته. تا دیدار آینده و مهمانان دیگری که در برنامه داشته باشیم، روزگارتان بخیر. خدا نگهدار.